هر چی ضرر کردی سر RSI تقصیر خودتون بوده. تکنیکال علم ریاضیه. میخوام به شما ثابت بکنم که تمام اینها غلطه. مجموعه آموزشی روز. به نام خداوند بخشنده مهربان سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. یکی از اندیکاتورهایی که خیلی ها رو در بازارهای مالی نابود کرده و به باد داده اندیکاتور زیبای RSI. اینقدر پست بنیادی گذاشتیم یه دونه هم تکنیکال بذاریم. بابا تکنیکال هم بلدیم به خدا. در این پست بسیار زیبا میخوام به شما عرض بکنم که نترسی، هر چی ضرر کردی سر RSI تقصیر خودتون بوده و این رو میخوام خدمت شما عرض بکنم که تکنیکال علم ریاضیه. کسی که ریاضی قوی داره و فلسفی نگاه میکنه میتونه از تکنیکال بهره مند بشه و استفاده درست بکنه. اگر سطحی بهش نگاه بکنید که خیلی از کتاب ها و خیلی از آموزش ها سطحی نگاه شده، کاملا برداشت های غلطی میکنید و متضرر میشید و روبرو میشید با چیزی که بزرگترین استاد زندگی به نام بازار. RSI یه تابع است. همه چیز یه تابع است. همه چیز در این دنیا تابع ریاضیه. خوشحالی آقای خسروانی مساوی است با موفقیت دانشجویانش به اضافه سلامتی به اضافه سفرش متغیرها. این RSI هم به عنوان یک اندیکاتور یک تابع است. یه تابع بسیار بسیار ساده است. 4 تا عدد در این اندیکاتور خیلی معروفه. 0 30 70 100 میگه رسید به 30 بخر، رسید به 70 بفروش، اگه 100 دیدی بفروش، اگه 0 دیدی بخر. میخوام به شما ثابت بکنم که تمام اینها غلطه. دقیقاً برعکس اون چیزی که RSI داره میگه آموزش داده میشه و تو کتاب ها نوشته شده. شما برای اینکه یک تابع رو متوجه شید باید کامل برید تو ذهن اون کسی که این رو ابداع کرده. اندیکاتور نقش دنده ماشین رو داره. اون زیر سری اتفاقات داره میفته، این راحتش کرده. حالا RS چیه؟ RS میگه تعداد روزهایی که مثبت تقسیم بر تعداد روزهایی که منفیه. الحمدلله هیچ کدوم از ماژیکا نمی‌نویسه. حالا فرض بفرمایید که میخوایم اندیکاتور RSI رو تو روزهای مختلف بازار بسنجیم. یکی این که دوره‌ای که بررسی میکنه 14 روزه است. میگه تعداد روزهای مثبت تقسیم بر منفی میشه RS به اضافه 1 100 تقسیم برای منهای 100 میشه عددی که RSI به دست میاد و این میشه اندیکاتور RSI که نقطه نقطه بهت میده. وقتی میچسبونی یک به اصطلاح مثل نمودار میشه، مثل خط میشه که ازش سیگنال میگیره. فرض بفرمایید 14 روز قبلی، 14 روز گذشته تماما یک نماد، یک اینسترومنت تو بازار بورس، تو کریپتو، تو فارکس منفی بوده. پس RS مساوی است با 14 روز مثبت بوده؟ نه، 14 روز روزهای مثبتش 0 بوده. 14 روز منفی بوده. 0 تقسیم بر 14 عدد 0 رو به ما میده. پس RS تو این حالت شد 0. پس 100 منهای 100 تقسیم بر 1 به اضافه 0. 1 به اضافه 0 میشه 1. 100 تقسیم بر 1 میشه 100. 100 منهای 100 میشه 0. پس زمانی که RSI 0 رو به ما نشون میده این به این معناست که 14 روز قبلی منفی بوده. زمانی که یک اینسترومنت 14 روز منفی بوده دیوانگیه که بگی بخر به امید اینکه روز 15 هم مثبت باشه. فرض بفرمایید 14 روز گذشته یک نمادی کلا مثبت بوده. تو این حالت RS مساوی است با 14 تقسیم بر 0. عدد تقسیم بر 0 میشه بی‌نهایت. 100 منهای 100 تقسیم بر 1 به اضافه بی‌نهایت. 1 به اضافه بی‌نهایت میشه بی‌نهایت. 100 تقسیم بر بی‌نهایت میشه 0. 100 منهای 0 میشه 100. پس زمانی که RSI عدد 100 رو به شما نشون میده یعنی 14 روز متوالی اون نماد، اون اینسترومنت تو هر بازاری مثبت بوده. پس تقریبا فروشش تو اون نقطه دیوانگیه به امید اینکه روز 15 منفی باشه. اما عدد 73 از کجا اومده؟ فرض بفرمایید در 14 روز گذشته 4 روز مثبت بوده و 10 روز منفی بوده.
در این حالت RS مساوی است با 4 تقسیم بر 10. 4 تقسیم بر 10 میشه چی؟ میشه 14. یک به اضافه 14 میشه 1 ممیز 14. ماشین حسابم کو 100 تقسیم بر 1 ممیز 14 میشه 71 و نیم. 100 منهای 71 و نیم میشه 28 و نیم. روندش کرده گفته سی. پس عدد سی نشون دهنده این هستش که 4 روز مثبت بوده 10 روز منفی بوده و هیچ توصیه به خریدی نمیشه طبق این الگوریتم که برمیگردم بهش. فرض بفرمایید 10 روز مثبت بوده 4 روز منفی بوده. در این حالت 10 تقسیم بر 4 میشه. 10 تقسیم بر 4 میشه 2.5. 1 به اضافه 2.5 میشه 3.5. 100 تقسیم بر 3.5 میشه 28 و نیم. منهای 100 میشه 71 و نیم که کمش کرده 70. پس RSI 70 یعنی 10 روز مثبت بوده 4 روز منفی و اصلا و ابدا توصیه به فروش نمیکنه. اما یه نکته بسیار بسیار مهم، یه باور کاملا غلطی که در خصوص RSI وجود داره این هستش که یه اندیکاتور پرکاربرده، در صورتی که اصلا و ابدا پرکاربرد نیست و صرفا تو حالتهای خیلی خاص کاربرد داره. حالا که براتون اینا رو حساب کردم RSI 50 هم میخوام حساب کنم. 50 حدسمون چیه؟ 14 روز رو بررسی میکنه، احتمال زیاد 7 روز مثبته 7 روز منفیه. RSI مساوی است با 100 منهای 100 تقسیم بر 1 به اضافه RS. RS مساوی است با تعداد روزهای مثبت تقسیم بر منفی میشه 1. 1 به اضافه 1 میشه 2. 100 تقسیم بر 2 میشه 50. 100 منهای 100 میشه 50. پس 50 وقتیه که 7 روز مثبت 7 روز منفی باشه. تازه شما رسیدید به ابتدای کار، یعنی تازه فهمیدید یه اندیکاتوری وجود داره که فرمول ریاضیش اینه که فرمول خیلی ساده است و 4 تا عدد رو خود کسی که مخترع بوده مشخص کرده. وقتی صفر یعنی 4 روز 14 روز منفی، 14 روز مثبت 100، 10 روز مثبت 4 روز منفی، 74 روز مثبت 10 روز منفی 30. حالا من این سوال دارم از شما. 7 روز مثبت 7 روز منفی هم 50. 14 روز رو داره بررسی میکنه. به عدد 30 رسیده. روز اول منفیه، روز دوم منفیه، روز سوم منفیه، روز چهارم منفیه، پنجم، ششم، هفتم، هشتم، نهم. 10 روز یک نمادی منفیه. بعدش 14 روز نماد مثبته. تو این حالته که میگه بخر، به احتمال زیاد روز 15 مثبته. RSI رسیده به 70. 10 روز مثبت بوده 4 روز منفی. روز اول، روز دوم همه مثبته. یعنی یک نمادی، یک اینسترومنتی 10 روز بوده مثبت بوده، بعد 4 روز بعدیش رو منفی بوده که RSI شده 70. تو این حالت میگه بفروش که احتمال خیلی زیاد روز 15 منفی باشه. RSI رسیده به 50. روز اول مثبت، روز دوم مثبت، روز سوم مثبت، روز چهارم، روز پنجم، روز ششم، روز هفتم و 7 روز بعدی منفی بوده. به نظر شما تو این حالت چی میشه؟ احتمال خیلی زیاد روز 15 منفیه. و بالعکس RSI رسیده به 70. عدد همون عدده، اما تعداد روزهای مثبت و منفیش دقیقاً برعکسه. تو این حالت هم 50 است، ولی تو این حالت بالعکس روش قبلی به شما میگه بخر. چرا؟ چون 7 روز قبلی مثبت بوده. و هر الگویی که در هم بر هم باشه اصلا سیگنال به شما نمیده RSI. یعنی میتونه 10 روز منفی باشه، 4 روز مثبت باشه، عددش 30 باشه، اما 2 روز منفی 1 روز مثبت، 3 روز منفی 1 روز مثبت، 4 روز منفی 1 روز مثبت، 5 روز منفی 1 روز مثبت. 30، اما هیچ توصیه نمیده. بنابراین یه اندیکاتوریه که بسیار بسیار کم توصیه به خرید میکنه و وقتی به عدد 100 رسیده یعنی تو باید بخری، به خاطر اینکه 14 روز قبلی مثبت بوده. و وقتی به عدد 0 رسیده یعنی تو باید بفروشی، چون 14 روزه که منفیه. و این استدلالی که 0 بخر 100 بفروش کاملا غلطه. و چقدر آدم ها بودن تو بازار فارکس، تو بازار کریپتو و تو بازار بورس از RSI ضرر کردن، صرف اینکه سطحی نگاش کردن. اندیکاتور RSI در تایم فریم ویکلی به شما روند رو میگه.
اگر تو این قالب و این الگوریتم باشه، کسی که این رو ابداع کرده صرفاً 2 هفته بازار رو بررسی میکرده و مطابق 2 هفته اگر تو الگوریتمش میافتاد پیش بینی هفته بعد، اگر دیلیه پس 14 روز رو بررسی میکرده روز 15ام، اگر ساعتیه بعید میدونم از این اندیکاتور استفاده میکرده. این اندیکاتوریه که به تبع اینکه تعداد روزهایی که یا تعداد اون پریودی که میخواد حساب بکنه عددش کمه، قطعا احتمالاً تایم فریم بالایی رو با این بررسی میکرده، مثلا مانتلی میدیده. بنابراین آموزش تکنیکال رو جدی بگیرید و اساسی و درست انجام بدید. بیاید ببینید که اون کسی که این اندیکاتور رو ابداع کرده به چه صورتی بوده. ایچیموکو هم همینه. ایچیموکو یعنی در یک نگاه بفهمید. شما برای درک ایچیموکو باید یه تابع اکسل درست بکنید. تمام حالات ممکنی که تو اون 9 روز و 21 روز هست، منفیش، مثبتش، انقدر بایستی بنویسی و عکس ایچیموکو رو ببینی که هر موقع عکسش رو دیدی بفهمی تو چه حالتی این داره نشون میده. اندیکاتورها فقط تو حالتایی که الگوریتم خود اون نویسنده، خود اون مخترع جواب میداده، خود مخترع ازش استفاده میکرده. اینقدری که شما از این اندیکاتور استفاده میکردی به والله که خود مخترعش هم استفاده نمیکرد. توصیه است خواه بند گیرید خواه کنید. آموزش درست و اصولی زیان نمی کنید، سود می کنید. آموزش غلط هم متضرر میشید هم نمیدانید که نمیدانید. عزیزم مجموعه آموزشی روز